زیرا اینکه این فرزند ما در گرو بوده. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند فرزنداتون در گرو در زلاج نکن او را آزاد کنه. حضرت فرزندامون چه خیلی آزاد کنه؟ گفت که یک گوسفند بوز دست پاش شکنه پزه او را با مسکین و تمامی رفیقاتون خره، فرزند شما از گرو آزاد می شود. او چی گروه حضرت؟ گفت جین هست با نام ام سیبیان، یک جین بوده، شیطان بوده، نام او ام سیبیان بوده. گفت در اخلاق و در علم و در توفیق و در ایمان و در آدمگری فرزندای شما ضرر میرسانند. وقتی شما همین عقیقه را میکنه خدا همون جین ضرر شای فرزندای شما دفع میکردن. ما حکمتایی را نمیدونیم، ولی عقیقه را میشه یک صنعت های، چی یک بزرگی های، حق پدری. در اینجا نام فرزند مانده میشود، موی سری او تراشیده میشود، بعد از او توی ختن سوری او کرده میشود به یک گوسفند. قرآن وصف میکنه که ابراهیم ملکوت آسمان و زمین دید. ملکوت چیه؟ آسمان و زمین چیه؟ چگونه دید او را؟ اگر میگه شما لختک باز دیده باشه، یک از لختک در بازی میدروره، همون لختک باز که در دستش همون تنابای در بازی میدروره، لختک قدیم ما گپ بزن و بازی میکنه، حرکت میکنه، ما لختک تماشا میکنیم، اما لختک باز ما بسیار ما فکر نمیکنیم کی را در بازی میدروره. ابراهیم آمد میگه او این دنیا را مثل لختک دید، لختک باز کف کیه شب میبیاره، ای کیه روزا میبیاره، ای کیه شموله بیدار میکنه، ای کیه من خواب میکنه، ای کیه که من یک خطراب سوخته، ای کیه؟ کاف کاف میگه رب به خدا رسید. برای همین پیرو ابراهیم شوید. این تمدن ابراهیم 10,000 سال پیش از سرزمین میبیا که یک سوزنک در اوجا نمیرویه. من حاجی ها رفتگیم، یک سوزنک نمیرویه، همون سرزمین آبادیش بینه، این ریسق بینه، این خوردنه بینه، این آبرو مرتبهش بینه. حتی که انسان ها محبت میکنن. کل دنیا را اگر ما جمع کنیم، کل دنیا را اگر ما بیاریم، قسم به خدا در یک ثانیه مکه برابر نمیشه. در یک ثانیه مکه برابر نمیشه. برای همین پروردگار واقعا حضرت ابراهیم بوده پیروشون گردانه و عمر ابراهیمی تیشانه و از انامون عقیقه و از انامون بزرگی ها ما و شما رو بنست. 5 طرف مادر میرفته، علم و اخلاق یک جای طرف مادر میرفته. آدم علم قدی اخلاق ای مادر به شیر میگیره. همون منطقه تربیه و آداب داره مادراش، مادرای بزرگم. انا این جهاد علما بها میتیه منطقه را. اون منطقه دز داره، اون منطقه که رهزن داره، به تربیه داره، بد اخلاق داره، بد زبان داره، به معنی داره. برادر نترسه مادری بد داره و ای مادر همون چرا یاد گرفته. برای همین همیشه در حق مادرای همین منطقه اسفرا و همون کلیسانو دعا کردن در کارای فیض دامن همونا بود که شما به همین درجه رسیده. فیض آغوش همونا بود. ما خواهش میکنیم که من بعد دخترها و کلینا و میدحکای داره مثل همون مادرها تربیت کنه، مثل همونا به وای رسانه. زیرا که میخوایم که هم خیلی فرزندا به دنیا بیارن، هم خیلی فرزندا به دنیا بیاین. قاری قرآن زیاد همون منطقه، علمای عظام در همون منطقه، حتی که نغز میدونه. قاری عبدالسمه یکی از بزرگترین قطبها در دهه 90 بود، ای همون منطقه شما بود. اکثریت علما همونجا رفتن تدریس گرفتن، تعلیم گرفتن. در منطقه ما بعد اندیجان در آسیای میانه دویم در مسئله قاری قرآن همون منطقه ها میستاد. این دلالت از پاکی دامن مادرها میکنه. بازم مسئله زنده تامین. من امروز مادر با یک دوست رو یک به دنیا آورده. ما میخواهیم که نسل اجدادی باری به اخلاق کلان شود، نسل اجدادی باریم پرچم بردار همون فرهنگ و دین و دیانتی منطقهش باشه. همین اسلام، همین دین. هر یک منطقه را بها میتین، هر یک منطقه را چکار میتین؟ عزت میتین. خالد ابن ولید در جنگ یرموک مسلمانان را صف میکشه، میگه اولین نفر شما هسته که به قلب دشمن هجوم میکنه. میگه صف یکم پاهاشان میلرزه، 2 قدم پیش میزنه و نظر میکنه، میگه شماها را آچه های ترسانچک شیر داده گه. آچه که ترسانچک باشه آدم گردش میلرزه، آچه که زور باشه انمون جوان مرد و ابر مردایی که در تاریخ نامشون ناترس موندگی در اسلام و یا مادرای ناترس دارن.
و یا شیر مادراشون پاک بودگه، شیر مادراشون پهلوان بودگه. برای ما شکر میکنیم که انمی مادر خیلی شیری پاک پهلوانانه داشته که در این سرزمین ها ما میبیاییم با دین مونه پیش میبریم. در این سرزمین ها میبیاییم و کلمه خدا را بلند میکنیم، از آیین خدا از دین ما میگیم، از اون حکمت خدا گپ میزنیم. این حکمت خدا را با چشم بیرید خیلی آباده، این انمی خیلی آباده حکمت خدا، دوام دهنده انامین حکمت خدا. امروز ما عقیقه را جشن گرفتیم. این همینه عقیقه، این سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. عقیقه از آقا گرفته به معنای آق، نافرمانی. هر کسی پدر و مادر رو نافرمانی کنه آق میشوه. هر پدری که در فرزندش عقیقه نکنه وی هم آقی فرزند میشوه. عقیقه همین کلمه میگن که بچهش آق کرده، یعنی که نافرمانیش کرده. حق پدر یک تاش همین بوده که در حق دخترکش و بچهش یک گوسفند، یک بوزه، هر چیز قربانی میشه و ذبح کنه، او را هم میشه طعام پزه، خیش تبارا را دعوت کنه. بعضی روایات میگه هوای پخته مسجد بره. حتی که در همین قوام الدین بخاری در فتواش میبیاره میگه حتی استخوانای همین عقیقه را کوشش کنه در کوچه و در پرتوگاه ها نپرتایه، زیرا استخوان عقیقه همش برکت در جا گوروش کنه. در قرآن در یگان جاش نیامده که پیروی نوح و پیروی آدم و پیروی این فقط ایمان بیاره میگه و خلاص که پیغمبرا بودن. اما قرآن میگه پیروی ابراهیم باشه. اینا بینه پیروی ابراهیم باشه. چی با پیروی ابراهیم؟ آدم میگه ساخته خدا های، نوح نوحگر خدا های، موسی کلیم خدا های، پیغمبر میگه حبیب خدا های، همش عنوان دارن. ابراهیم میگه خود ساخته خدا های. آمد پیش مادرش گفت خدای تکیه، گفت پدرت پیش پدرش آزار میره خدای تکیه، میگه بتو از اونجا میبیاید. محتاب خدا میگه که محتاب شب میشینه، آفتاب خدا میگه آفتاب شب میشینه، ستاره ها را خدا میگه ستاره ها نابود میشوند. میگه نه خدا باید نابود نشوه، خدا باید این نشوه. همین تا کوفته میره به خدا میرسه. ایری کوفته به خدا رسیدن تمام بشر خدا میگه پیروی ابراهیم شوه. ابراهیم خودش خدا را کوفته یافت. نصیب کنه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حتی فرمودن که برای فرزنداتون عقیقه کنه. عقیقه فرزندای شما را از همون ضرر چکار میکنه؟ حفظ میکنه. این حق پدریه. در یک روایت دیگر فرمودن که حق فرزند در ذمه پدر چهار چیه؟ یکم ایحسن اسمه، نام نیکش مونه، بچه ها را نام خوشرو مونه. پیش امیر المومنین حضرت عمر میبیاین امر میکنه که حضرت من این بچه من حرمت نمیکنه، بچه من رو میزنه، بچه من این میکنه. و میپرسه که نامش چی موندی؟ بچه دست میبرداره میگه امیر المومنین همین مود عظیمه اتومون حق داره؟ میگه بله. میگه چی حقه؟ میگه که نامی نیک. میگه همین پدرم نامی مرا جعل مونده. جعل گفته اصلا خما گمبوسک میگیم، یک نوع قنغزکی هسته، خما قنغز میگم یا گمبوسک میگم. میگه نامی من همین مونده، من مسخره میکنن. ازت میگه نظر میکنه و میگه پیش ای آخ کردنی فرزندت خودت آخ شدی. چی با نامی بیزر میمونی بچه تا که مسخرش میکنن؟ یکم حق پدر و مادر همینه که فرزند نامی نیک مونه. دویم حضرت در جواب گفت که فرزنداتون صاحب علم و دانش کنید. این حق پدری چهار چیزه. یک تاش من عقیقه. الحمدلله دعا میکنیم که پروردگار همین عقیقه را برای ما فرهنگ گردونه، برای ما سنت گردونه، سنت اجدادی گردونه. هر یکی ما این سنت عملی کنیم تا اینکه فرزندامون از ضرر ابلیس و از ضرر جنها و از تمام بلا و آفتایی که بالای سر فرزند میبیا به واسطه این قربانی و به واسطه این گوشت عقیقه خدا برطرفش کنه. این خیر پروردگار قبول گردونه. از آفت و بلاها خداوند ما و شما را نگهبان باشه. عاقبت به خیر برای ما و شما خدا بیاره. هر آن نفرایی که در عالم قبر خوابن از این خاندان امید فاتحه دارن، خداوند جاشان جنت و گورشان پر نور گردانه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگن سیاتی علی امتی زمانون، یک روز در آینده فرا میرسه برای پیروای من که به حد اسلام در روی عذاب و امتحان میبیا، سنت من خار میشه. ای حضرت چیکار کنیم؟ گفت در وقت خار شدن سنت من
شما اگر یک سنتی من زنده کنه اجری 100 شهید میگیری. در همین حالت خیلی سنت پیغمبر پامولای با جوانمردای هستن که با عقیقه میکنن، فرهنگ رسول اکرم زنده میکنن. اولین انسانی که در سینی 86 سالگیش خوش به تیشه دست توی سنتی کرده این بابامون ابراهیم است. پیغمبر با خدا با پیغمبرش گپ میزنه که حبیب محمد صلی الله علیه و سلم لو ان اولکم و آخرکم، اول شما آخر شما، انس شما جین شما، دانشمند شما جاهل شما، دارنده شما فقیر شما، نیرومند شما به نیروی شما اگر جمع شوه یگان کس رزق کم کرده نمیتونه، یگان کس رزق زیاد کرده نمیتونه، یگان مخلوق خلق کرده نمیتونه و برای مخلوق اجل و هوا و عمر مقرر کرده نمیتونه. حبیب محمد صلی الله علیه و سلم بحر دیدگی هستی، اگر در داخل بحر یک سوزن پرتای مخلوق از همون سوزن بردار و تماشا کنه چنقه بحر همون سوزن آوشه جمع میکنه. گو هیچی، گو حالی مخلوقام هیچ رحمت منو نمیدونم، ولی هیچ را ندیدیم، ولی هیچ را نمیدونم. گوشانه که رحمت من ای غضبم بالا های، ای رحمتم خلق کردم. هر یک آدم دیجا ششتگیه این امضای خدا های. هر آدمی رو روش نگاه میکنه امضای خدا رو به یاد بیاریم. من این دوست رو یکم امضای خدا بود خانیش ما آمد. هر کس امضای خدا رو حرمت نمیکنه و وای انسان نیسته. هر یک ما مهر خداییم. برای هر یک ما حدیث امام طبرانی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن ملائکه هست که وظیفه‌دار خلق آدم خلق میکنه، راست میکنه، زیر عرش خدا میرفته سجده میکرده، میگه پروردگارا نرینه خلقش کنم یا مدینه، بچهش خلق کنم یا دختر، امر میشه فلان نقطه رو همونجا در سجده کن، دیگر ملائکه میبیاره همون خطی که اون نره اومده. هر یکی ما با یک سجده خدا به دنیا آمدگیم، اما محیطی بعد، رفیقی بعد، اویلهی بعد، پدری بعد، مادری بعد، برنامهی بعد ما را از همون خدا دور میکنه. اینجا ده هیچ کس آیین خدا را گناهگار کرده نمیتونه. گناهگار محیط خمونه، گناهگار نفس خودمونه، گناهگار اختیار خمونه. در بین 18,000 عالم یگانه مخلوق آدمه که خدا برای او اختیار داده گیه، دیگر یگان چیز اختیار نداره. همه چیز در اساس گن، در اساس انمو غریزه، در اساس شهوات نفس خود زندگی میکنه، مگر آدم که خدا برای او اختیار داده. من اختیار داد ماده، ما خودمان اسلام برگزیدیم، الحمدلله مسلمانیم. امروز اما 2.5 میلیارد مسیحی هم و اختیار کردیم. امروز خود میدانه که 15 میلیون یهودی هست، 1 میلیارد زیاد قریب 2 میلیارد مقصد دیگه بودایی بود پرست هست، 1.5 میلیارد مسلمان هست. هر کس به اندازه دین خودش، به اندازه اختیار دینش انتخاب میکنه. برای همین در اساس انتخاب خودمان خدا در حق ما قضاوت میکنه. امروز خدا در حق ما قضاوت کرده که ما مسلمانیم، در عقیقه اشتراک کردیم. این بسیار نعمتی بزرگه، به اختیار خودمونه. دین خدا مجبوری نیست. در یگان جای قرآن نیامده که پیغمبر مردم مجبوری جنت بیاد. در یگان جای قرآن نیست که پیغمبر مردم مجبوری دوزخ بر. این بلوغش که رسمش نصیحتش که قبول کرد نور علا نور، قبول نکرد اصلا غم نشو، اصلا دلگیر نشو. من نیاوردم میگه این قرآن که تزیق شوید. من همینجا اومدیم عقیقه رو خوردیم، شیشتیم، راحت کردیم. اگر نیستیم ما به نماز هم باشیم خیالی کردیم که حکمت خدا کم بغل بشوه. اگر نیستیم ما پروای پیغمبر هم نداشته باشیم پیغمبر عبروش دو میشوه. اگر کل زمین خدا دا حکمتش تا سر خم نکنه با چشم سر من حکمت خدا را بینه. من با چشم سر دیدستیم حکمت خدا را. اگر همه ما در اینجا نماز نخونیم، جمعه نخونیم، حکمت خدا را به چقدر آباده. حتی پیغمبر طایف می روان،
پیغمبر ضرب و دشنام خودی ای طایف بیرون میکنم. خدا وعده میکنه که حبیبم اگر آدمو تو را حرمت نکنه ایمان نبیارن دعا که همش نصف میکنم من برای تی جنها را وظیفه دار میکنم دینی تو را پیش میبرم. ما نکردیم دیگه آدم میکنم. کی میگفت که در این سرزمین ما روز میبیاییم عقیقه جشن میگیریم؟ کی میگفت را؟ این قلم تقدیر است. ولی بعد 50 سال ای پشت ما نسل بنیاد میشه که این سرزمین ها را به دین خدا آباد میکنم. پیغمبر طایف رفت، بعد از او گفتن طایف در حقش دعای بد کن. دیگر پیغمبرها در حق این طایف دعای حق مردمش دعای بد کردگیان. گفتن تو دعا نمیکنی که غمو دادن؟ گفت نه من دعا میکنم که پروردگارا ای پشت مردم طایف مردم رته که خدمت دین خدا را کنم. ای پشت وی نسلای آمدن که اسلام بخارا آوردن. ای مردم طایف مردمای آمدن صحابه هایی که اسلام آوردن در بیابانای اروپا برده رساندن. برای همین ای پشت مالی نسلای به دنیا میبیا که در اسلام را خدمت میکنن. این همه جمع ما شیشتیم برای ما یکی از بزرگترین فرهنگ این فرهنگ حضرت ابراهیم است. 10,000 سال پیش آمد این خانه را ساخت رفت. 10,000 سال ده شما میدانه چقدر امپراتورها نشسته رفتن. ایوایو چیزی باقی نمونده. اما از بابامون پدرمون ابراهیم انا این برای ما و شما فرهنگ زنده مانده. این مومنین خدا را بین در اطراف این ثروتمند هم هست، فقیر هم هست، دارنده هم هست، نادار هم هست، بیمار هم هست. حتی میدانه که پادشاه و سلطان های دنیا در گرد این میدان گریه میکنن. این حکمت خدا هست. کلمت الله هی علیا. میگه سخن من خدا میگه در همه جا بلند است. برای همین ما بنده های خداییم، ما امت های رسول اکرمیم. امروز من سنت پیغمبر امک زنده کرده. در بین ما یک مظلومی هست که به برکت او گناه های ما بخشیده می شود. در اینجا یک انسانی هست که به خاطر خدا گپ میزنه. در اینجا انسانی هست که شب طرف حکمت خدا دست میبرداره. ما او را نمیشناسیم. به واسطه برکت او الله جل و علا شانه در وجود ما، در شیشتن ما، در این معرکه ها فیض و فتوحات و برکت میتید. 5 چیز طرف مادر میره برادرها. علماها در کتابا وصف میکنن 5 چیز طرف مادر میره: خون، موی، روی، اندام، علم و اخلاق یک جایه. این طرف مادر میره. من خصوصا منطقه های شما اصفهان و همون منطقه های مردمی کانی بادام خیلی مردمی با اخلاق میبینم. معلومه که همه اوچهای خوب داره. مادرای شما مادرای خوبه. در دومن این خیلی مادرها آدمای با اخلاق به دنیا آمدگی هست. هر کسی اخلاق داره وای بوی میشوه. این حدیث رسول اکرم است. شما گمان نکنه که نماز خوان بوی میشوه. شما گمان نکنه حج را بوی میشوه. پیغمبر گفت کسی با اخلاق و تمیز و تربیت خدا در زندگی خاندان برکت میتیه. من همین مردمایی هستم و ما یگان گر در دین نزدیکی ندارن و یک پیغمبری ما باور ندارن. ای روی اخلاق و تربیه و تمیز انسانی بینه کشوراشون چقدر پیش رفته. کشورها پیش رفته. اما مردمایی هستن نماز میدونن، قرآن میدونن، سنت میدونن، همه چی را میدونن، اما تمیز و اخلاق و تربیت ندارن. بینه که خودشان قدی همون منطقه هاشون خار و ذلیلن.